بمب خبری پرز لو رفت. رئال مادرید با تمام قوا به دنبال خرید اولیسه است تا تنش بین مادریدی ها و بایرنی ها به اوج خودش برسه. دیشب پرز اعلام کرد در صورت پیروزی توی انتخابات رئال مادرید با یه پیشنهاد 150 میلیون یورویی قصد داره یه ستاره خیلی بزرگو به برنابئو بیاره که تمام مشکلات رئال رو حل میکنه و با درخشش این ستاره در کنار امباپه زیر نظر ژوزه مورینیو کهکشانی ها دوباره به اوج برمیگردن. پرز به طور ضمنی اعلام کرد حاضر برای این هافبک تهاجمی حتی بیشتر از 150 میلیون یورو هم بپردازه. اما بخشی از مدیرای بایر مونیخ به شدت با این انتقال مخالفن، ولی خبرنگارهای معتبری مثل رومانو و جیکوب سینتبرگ گفتن سه‌شنبه رئال مادرید پیشنهاد رسمیشو به اولیسه میده و خود بازیکنم برای پوشیدن پیراهن مادریدیا وسوسه شده. از اون طرف رسانه معتبر AS گفته تموم این حرفا اشتباه و پرز به دنبال خرید ویتینیا با رقمی بین 150 تا 180 میلیون یوروه. حالا وقتش ما رو دنبال کنید تا از جدیدترین اخبار و اتفاقات دنیای فوتبال جا نمونید و توی بخش کامنت ها هم بهمون بگید که اولیسه بیشتر به کار رئال مادرید میاد یا ویتینیا.